کمپرسوری رو که دارید مشاهده میکنید کمپرسور کریر از خانواده صرف 6 ای هست. این خانواده از کمپرسورهای کریر شامل 4 ظرفیت هستند: ظرفیت 20 اسب با 50 CFM، ظرفیت 25 اسب با 65 CFM، ظرفیت 30 اسب با 75 CFM و ظرفیت 40 اسب با CFM 99. این کمپرسورها دارای سیلندر 68/13 هستند و در تمام مدل‌های خانواده 06E قطر سیلندرها ثابت هست. تعداد سیلندرها کم و زیاد میشه و همینطور طول سیمپیچ، طول استاتور متغیر هست. توی این کمپرسورها سیلندرها سختکاری خوبی شدن، مقاومت بالایی داره، در مناطق جنوبی ایران به خوبی کار میکنه. کمپرسوری با طول عمر بالا هست. هزینه تعمیرات این کمپرسور در بین تمام خانواده‌های کمپرسورهای پیستونی پایین تر هست و شرایط سخت رو به خوبی تحمل میکنه. برای تهیه قطعات یا تجهیزات کمپرسورها میتونید با کارشناسان گروه مهندسی مهراسپند تماس بگیرید.